سالهاست که برجسته ترین دانشمندان و فیزیکدانان دنیا درباره وجود جهانهای موازی و ابعاد ناشناخته بحث می کنند. آنها معتقدند این جهانها و ابعاد احتمالاً وجود دارند، ولی ما راه مستقیم و مطمئنی برای دستیابی به آنها نداریم. در واقع چون ما موجوداتی سه‌بعدی هستیم و در جهانی سه‌بعدی زندگی می کنیم، به راحتی نمی توانیم به ابعاد بالاتر دست یابیم. درک چنین ابعادی برای بشر ممکن نیست، چرا که همه چیز در جهان ما سه‌بعدی است و حتی مغز ما نیز برای درک اجسام سه‌بعدی طراحی شده. برای مثال، اگر ما بخواهیم فقط یک بعد بالاتر برویم و وارد جهانی 4 بعدی شویم، باید جسم ما و حتی سلول‌ها و اتم‌های ما نیز 4 بعدی شوند. حتی قوانین فیزیک ما هم باید برای بعد 4م طراحی شود. در غیر این صورت، ماده بلافاصله فرو می‌پاشد و از بین می‌رود. به همین دلایل هنوز دانشمندان این سوالات را مطرح می کنند که اگر جهانهایی در ابعاد بالاتر وجود دارند، ما چطور باید خودمان را برای دیدن آنها باز طراحی کنیم؟ چگونه می توانیم دروازه‌ای برای ورود به آنها ایجاد کنیم؟ در مورد جهانهای موازی اما موضوع کمی متفاوت تر است. نظریه چند جهانی می گوید کل کیهان مدام در حال افزایش و گسترش است و هر بار که یک رویداد کوانتومی رخ می دهد، جهان شاخه شاخه می شود و هر شاخه یک نتیجه متفاوت را تجربه می کند. چیزی شبیه به یک درخت بزرگ که هر شاخه آن به سمتی دیگر می رود. اما ممکن است برخی از این جهانها مانند جهان ما سه‌بعدی باشند و ما بتوانیم آنها را بفهمیم. ولی اگر تاکنون آنها را کشف نکردیم، شاید به این دلیل است که خیلی از ما فاصله دارند. شاید آنقدر دور هستند که هیچ کدام از ماهواره‌ها و فناوری‌های ما نمی‌توانند آنها را رصد کنند. البته اگر جهانهای موازی هم در بعدی دیگر باشند، حتی اگر در کنار ما قرار داشته باشند، ما باز هم نمی‌توانیم آنها را درک کنیم. با این وجود چند سوال وجود دارد. آیا تمام تلاش‌های بشر برای یافتن واقعیت‌های دیگر بیهوده است؟ آیا دانشمندان و فیزیکدانان عمر خود را برای چیزی که هیچگاه قرار نیست کشف شود صرف می‌کنند؟ آیا هرگز ممکن نیست که ما به جهان‌های دیگر یا ابعادی دیگر دسترسی پیدا کنیم؟ پیش از ادامه لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید و برای اطلاع از ویدیوهای بعدی زنگوله را فعال کنید. همچنین می توانید با عضو شدن در کانال تلگرام پس از ما به مطالبی جذاب و اختصاصی دسترسی داشته باشید. حقیقت این است که پاسخ بسیاری از سوالات ما فقط در یک نقطه از زمین پیدا می شود. فقط در سرن، سازمانی که دهه‌هاست تلاش می کند تا سرنخی از سازوکار جهان بیابد. سرن بزرگترین مرکز پژوهش فیزیک ذرات در دنیاست، هم از نظر مقیاس تجهیزات و هم از نظر همکاری بین المللی. به همین علت ممکن است پاسخ سوالات ما درباره جهان در آنجا یافت شود. البته سرن معمولاً تمام کشفیات خود را برای عموم منتشر نمی کند و فقط برخی اطلاعات مهم را انتشار می دهد، ولی آن هم نه به صورت کامل و سریع. برخی داده ها نیز کاملاً خصوصی و محرمانه باقی می مانند. در واقع نظریاتی که از سرن وجود دارند ادعا می کنند سرن به رازهایی در مورد جهانهای دیگر دست یافته. نظریاتی که برخی از آنها نه توسط مردم عادی بلکه توسط فیزیکدانان مشهور مطرح شدند. اولین نظریه میگوید سرن با کمک برخورد دهنده هادرونی بزرگ یا LHC احتمالاً از وجود جهانهای موازی و ابعاد اضافی آگاه شده، اما به صورت رسمی و علنی چیزی در این باره نمیگوید. سرن با استفاده از LHC پروتون‌ها را به هم برخورد می‌دهد تا شکسته شوند. سپس از این شکستن پروتون‌ها ذرات جدید شکل می‌گیرند.
برخی دانشمندان معتقدند این ذرات جدید در واقع خلق نمی شوند، بلکه در یک لحظه کوتاه قوانین فیزیک شکسته می شود و چیزی شبیه به پورتال میکروسکوپی ایجاد می شود و ذراتی ناشناخته از طریق این پورتال وارد دنیای سه‌بعدی ما می شوند. اما چون قوانین دنیای ما برای آنها طراحی نشده، سریعاً از بین می روند. بر همین اساس ممکن است آنچه ما به عنوان ابعاد اضافی و جهانهای موازی میشناسیم نه فقط یک تئوری بلکه پدیده‌ای واقعی باشند. تنها کافی است دروازه‌ای برای ورود به این جهانها پیدا کنیم یا این دروازه را به نحوی بسازیم تا بتوانیم به آنها دست یابیم. در حال حاضر علم ما برای تجربه چنین نظریاتی واقعاً محدود است، اما شاید در آینده علم بتواند به ابزارهایی دست یابد که حتی اگر مستقیما وارد ابعاد دیگر نشدیم، حداقل راهی برای ارتباط با آنها پیدا کنیم. همچنین برخی فیزیکدانان نظری معتقدند از آنجا که برخوردهای سن بسیار پر انرژی و قدرتمند هستند، ممکن است روی جهانهای موازی تأثیر بگذارند. اگر هم ابعاد اضافی در کنار ما باشند، ممکن است انرژی هایی که در سن تولید می شود را حس کنند و این انرژی ها را مانند سیگنال دریافت کنند. دومین نظریه به ایجاد سیاهچاله‌های میکروسکوپی توسط سن اشاره دارد. از اواخر دهه 1990 بود که برخی از برجسته‌ترین فیزیکدانان دنیا صحبت از ایجاد سیاهچاله‌های میکروسکوپی توسط سن کردند. برای مثال، اوایل دهه 2000 دو فیزیکدان مشهور به نام‌های استیون گدینگز و اسکات تامس اشاره کردند برخوردهای پر انرژی امکان ایجاد سیاهچاله‌های ریز را فراهم می‌کنند و برخورد دهنده‌های بزرگ ساخت این سیاهچاله‌ها را آسوده تر می‌کنند. طبق گفته این فیزیکدانان، اگر ابعاد اضافی وجود داشته باشند، پس انرژی لازم برای تشکیل سیاهچاله‌ها نیز خیلی کمتر از چیزی است که قبلا تصور می‌شد. حتی مقالات علمی و رسمی هم در این باره نوشته و منتشر شدند. سپس از حدود سال 2000 تا 2008 درست همزمان با نزدیک شدن به راه اندازی برخورد دهنده LHC که بزرگترین برخورد دهنده ذرات در دنیاست، موضوع ایجاد سیاهچاله‌ها بسیار داغ و جنجالی شد و مقالات و کنفرانس‌های زیادی درباره آن منتشر شدند. حالا سرن بزرگترین برخورد دهنده دنیا را در اختیار دارد و همین موضوع باعث نگرانی بسیاری از مردم شده. سرن تاکنون به صورت رسمی ساخت سیاهچاله‌ها را تایید نکرده، اما فیزیکدانان باور دارند این سیاهچاله‌ها احتمالاً بارها ایجاد شدند، ولی به قدری میکروسکوپی و ناپایدار بودند که سریعاً و در کمتر از 1/100 ثانیه از بین رفتند. بنابراین این سیاهچاله‌ها هنوز آنقدر خطرناک نیستند که بتوانند زمین را ببلعند. اما اکنون نگرانی مردم از این است که سن با اشتباهات محاسباتی باعث شود این سیاهچاله‌ها ماندگار شوند. سومین نظریه در مورد سن به ایجاد یک خط زمانی جدید اشاره دارد. برخی معتقدند سن توانایی این را دارد که خط زمانی را تغییر دهد و یا واقعیت را ویرایش کند. طرفداران این نظریه میگویند اثر ماندلا که یک پدیده غیرعادی و دست جمعی است، به دلیل فعالیت‌های سرن رخ می‌دهد. اثر ماندلا پدیده‌ای است که در آن گروهی از مردم واقعیت یا رویدادی واقعی را به طور کلی فراموش می‌کنند و یا آن را به شکلی متفاوت به یاد می‌آورند. اثر ماندلا برای اولین بار توسط فیونا بروم و در سالهای 2009 تا 2010 مطرح شد. فیونا بروم که یک پژوهشگر ماورالطبیعه و نویسنده آمریکایی است، همیشه به یاد می‌آورد که نلسون ماندلا، رئیس جمهور آفریقای جنوبی، در دهه 1980 در زندان فوت کرده و خودش تشییع جنازه ماندلا را در اخبار دیده. اما ناگهان فهمید ماندلا هنوز زنده است. سپس بعدها ماندلا در سال 2013 درگذشت.
این اتفاق به قدری برای فیونا بروم عجیب بود که شروع به جستجو کرد و متوجه شد افراد دیگری هم مانند خودش وجود دارند که خاطره‌ای کاملا مشابه با او دارند. این افراد نیز مانند فیونا بروم به یاد می آوردند که ماندلا در زندان جانش را از دست داده، ولی خب چنین چیزی نبود. فیونا بروم نام این پدیده را اثر ماندلا گذاشت و بعدها افراد بیشتری صحبت از خاطراتی کردند که هیچگاه رخ نداده بودند. در حقیقت اثر ماندلا یکی از عجیب‌ترین اتفاقات دنیای ماست، چون بارها شده که تعداد خیلی زیادی از مردم در نقاط مختلف دنیا یک رویداد مشابه را کاملا متفاوت به یاد می آوردند. برای مثال، همکنون میلیون ها نفر از مردم در دنیا به شدت معتقدند انتهای دم شخصیت انیمیشنی پیکاچو سیاه رنگی بوده، اما امروز گفته می شود هرگز دم این شخصیت رنگ سیاه نداشته، یا برخی معتقدند لوگوی کیتکت همیشه یک خط وسط داشته، اما امروز اینطور نیست. مثال‌های این چنینی بسیارند، چه در دیالوگ فیلم‌ها و املای برندهای معروف دنیا که اکنون گویی تغییر کردند و چه حتی در وقایع تاریخی. اکنون بسیاری باور دارند آنچه باعث اثر ماندلا می شود پروژه‌های سرن و دستکاری خط زمانی توسط سرن است. طرفداران این نظریه می گویند سرن با آزمایش‌های خود واقعیت و خاطرات جمعی را تغییر داده. حتی برخی گفتند شاید سرن جهان ما را به خط زمانی دیگری منتقل کرده باشد. با این حال سرن هیچگاه در خصوص اثر ماندلا هیچ اظهار نظری نکرد، اما دانشمندان سرن بارها و بارها در مورد ابعاد دیگر، جهانهای موازی، خط زمانی متفاوت، دستکاری ساختار واقعیت، احتمال دستیابی به آنها و بسیاری از موارد اینچنینی صحبت کردند و باعث شدند تا نظریات بیشتر از قبل جدی گرفته شوند. حتی چند باری شده که کارکنان سرن عمدن ویدیوهایی را ضبط و منتشر کردند که باعث شدند مردم این ویدیوها را به عنوان نوعی اعتراف در نظر بگیرند. البته سرن هر بار گفت که این ویدیوها صرفاً شوخی رسانه‌ای بودند، ولی واقعاً نمی‌دانیم چرا باید یکی از بزرگترین مراکز تحقیقات علمی دنیا مردم را به شوخی بگیرد. چهارمین نظریه بیشتر یک تئوری اینترنتی است که میگوید سرن قصد دارد از طریق ارتباط با موجودات ماورایی جهان را نابود کند. این نظریه به دلیل وجود مجسمه شیوا در محوطه سرن شکل گرفته. شیوا خدای باستانی هند است، خدایی نابودگر که با رقص خود جهان را متلاشی می کند. مجسمه برنزی شیوا در سال 2004 توسط دولت هند به عنوان هدیه به سرن تقدیم شد، چون در فلسفه هندو شیوا خدایی است که با رقص خود جهان را نابود می کند تا آن را برای خلقت جدید آماده کند. سرن نیز با استفاده از برخورد دهنده هادرونی بزرگ ذرات را نابود می کند و در هم می شکند تا ذرات جدیدی خلق کند. اما زمانی حضور این مجسمه در سرن جنجالی شد که در سال 2016 ویدیویی عجیب توسط یک اکانت ناشناس در یوتیوب منتشر شد. این ویدیو به نحوی است که انگار شخصی به صورت مخفیانه و از پشت پنجره آن را ضبط کرده. ویدیو گروهی از افراد را با شنل‌های سیاه رنگ نشان می‌دهد که یک مراسم شبانه برگزار می‌کنند. آنها روبروی مجسمه شیوا در محوطه سرن ایستاده بودند و حرکات نمادین و عجیبی انجام می‌دادند. سپس یک اتفاق عجیب رخ می‌دهد و کسی که این ویدیو را ضبط می‌کند ناگهان فریاد می‌کشد و به عقب می‌رود. در نهایت ویدیو قطع می‌شود. مردم با دیدن این ویدیو، آن هم در بزرگترین مرکز علمی دنیا، واقعاً شوکه شدند. اما سرن بیانیه‌ای رسمی داد و اعلام کرد این ویدیو صرفاً یک شوخی رسانه‌ای و طنز سیاه از سوی برخی دانشمندان و دانشجویان بوده و ارتباطی با فعالیت رسمی سرن نداشته. کسانی هم که این کار را کردند، شناسایی و توبیخ شدند.
اما خب این توضیحات برای بسیاری از مردم کافی نبود، چون همه از خودشان میپرسیدند چطور ممکن است سازمانی به این بزرگی و مهمی اجازه داده باشد گروهی از روی شوخی در محوطه سن چنین رفتاری از خود نشان دهند. این نظریات و تئوری ها در کنار هم سرن را به سازمانی مرموز در دید عموم تبدیل کردند. سازمانی که حتی امروز برخی باور دارند نه تنها راز ارتباط با جهانهای دیگر را کشف کرده، بلکه میتواند روزی باعث نابودی جهان شود. ولی شما چه فکر میکنید؟ به نظر شما سرن صرفاً یک سازمان علمی است یا واقعاً حقایقی را میداند که ما نمیدانیم؟